فیل د زمانه په نظر کې نیولو سره د یو کار سره کول است که در یک زمانه میریم شکار میکنیم، نشان میزنیم، این کارا رو میکنیم. مثلا تفنگ کلاشینکوف داریم، از این چیزای بالا یک لنگ میگن، از این قاتک است، بدر از این چیزا. بعضی از که از دشمن دار هستند میگردن، بعضی از شوق میگردن دیگه. وقتی که می سرک او طرف وصل میشه، او طرف که وصل شوه، خب بالاخره می جوانای ما همیش میاد سر کار میشه، در کاریگری مصروف کار میشن، مصروف کاریگری میشن، مصروف دکانداری میشن، یک کار دیگه میشن. خب اینا چرا دیگه این تفنگایی که یگان مردم بیکار مایز تفنگ میگردن، او چرا بگردانه؟ او مصروف کار میشه.